بسم الله الرحمن الرحیم. با شما هستیم با آموزش جدید و آموزش بعدی ما با عنوان آموزش اببرین. خب تو این آموزش توضیح میدیم که اببرین چیه، چجوری ثبت نام کنیم و درآمد چقدر، چجوری واریز میکنه و غیره. اببرین بخوام قبل اینکه توضیح بدم همین الان لطفا سابسکرایب کن، لطفا کامنت بذار، لطفا لایک کن، لطفا بنویس چه آموزشی میخوایم برات ثبت کنیم و اینکه از ما حمایت کن. حمایت تو باعث میشه که تعداد ویدیوهای ما، آموزش ما بیشتر بشه. ما از این آموزش ها اصلا هیچ درآمدی نداریم، هیچ اسپانسری نداریم، تنها چشم امیدمون به حمایت شماست. خب شروع میکنیم. اببرین یه جایگزین برای ادموبه که درآمد خوبی میده، تقریبا مثلا 1/5 1/3 ادموب درآمد میده. اگه مثلا $100 درآمد دارین از ادموب از یک اپ، تو اببرین اون میشه $20، میشه $30. خیلی خیلی کمتره، ولی خب ویریفای نداره. خوبیش همینه، فقط آدرس پیپل میخواد و به راحتی هم واریز میکنه. فکر کنم هر $40 واریز میکنه. حالا با هم چک میکنم. وارد سرور میشیم. من سایت اببرین رو باز میکنم. خب بعد یه استیکا داره که داخل اپ میذارید. استیکاش آفلاینه، یعنی اگه کاربر اینترنت هم نداشته باشه وارد اپ شما بشه که استیکای اببرین باشه، تبلیغات رو میبینه و رو تبلیغات اگه کلیک کنه وقتی که آنلاین بشه اون کلیک ها شمارش میشه. یه چیز جالبی ساختن واقعا. میریم تو بخش دیولپر، اینجا میاد چک میکنه. شما باید با اکانتی لاگین کنید که تون اکانت اپای گوگل پلی داشته باشه. الان همینطور که مشاهده میکنید اینجا اسم اپای من آورده، تعدادشون آورده، میام تا پایین و ارنینگا و واریزیا رو داره. خب این اکانتمونه که داشبوردشه. میره تو آل اپس، تمام اپایی که تا الان نصب شده است، تعداد نصب، تعداد آنالیز و پروموتاش. حالا یه دونه رو با هم میبینیم. اونی که از همه بیشتر نصب داره مثلا این، رو آنالیزش کلیک میکنیم. خب میاییم پایین، میبینید اینجا آمار نصب رو داره، قیمت رو داره. تو قیمت، تو مثلا یوزر فیدبک ها، تو نامبر ها، این آماریه که تو دسته‌بندی ها، مثلا تو کتاب، زبان، که چجوری این اپ رو پیدا کردن. خب بعدی رو چک میکنیم. اینجا میتونید کمپین ایجاد کنید، یعنی خودتون از تبلیغات اببرین تبلیغ بذارید. اینجا بخش صورت حسابه و اینجا بخش اضافه کردن پوله که از طریق پیپل واریز میشه. این برای زمانی که شما بخواید تبلیغات بدین و داخل اببرین تبلیغ کنید اپتون. تو بخش پابلیشر اپس، اپایی که منتشر شدن مشاهده میکنید. کنار اپایی که تیک خورده، یعنی اینا با موفقیت داره درآمدشون در میاد و اینستال میشه، و اونایی که علامت سوال داره، یعنی یه مشکلی تو استیکا وجود داره. الان مثلا من الان سورت کردم، گفته که مثلا تو اپ اول من یه دونه اینستال، 4 تا اینستال، 20 تا اینستال داشته و از 20 تا نصب. میریم تو بخش ارنینگ. تو ارنینگ هم کامل مشاهده میشه که امروز چقدر، دیروز چقدر، ماه قبل. الان ماه قبل من $2.25 در آورده و کلا تا الان من $29 2 ماه اخیر از اببرین در آوردم. ارنینگش چقدر؟ فکر کنم هر $30 باشه. بله هر $30 هم اتوماتیک واریز میکنه. پایینم که بیایم همونطور که مشاهده میکنید لیست واریزیامه که از اببرین. ببینید $29 $29 $28. فکر کنم بین $30 واریز میکنه. تو بخش پایان ستینگ، یعنی وقتی اکانت اببرین دارید میایید پایان ستینگش رو درست میکنید. تو این میایم یه اسم قرار میدین، آدرس قرار بدید. آدرسش اصلا مهم نیست، از گوگل در بیارید، فیک بذارید، پستال کد میذارید، شهر میذارید، کانتری میذارید. این شهر و کشور باید با اکانت پیپلتون یکی باشه. یه اسم دیگه میذارید، کانتکت پرسن، مثلا اسم دلخواه میذارید. بعد اینجا گفته
چجوری واریز کنید، یا با وایر واریز میکنید یا با پیپل. ما میزنیم پیپل. اینجا آدرس پیپلتون رو میدین، آدرس ایمیلش رو، و میزنیم اتوماتیک واریز بشه. همونطور که مشاهده میکنید معلومه تیک اتوماتیک رو داره. اینجا هم نوع اتوماتیک میتونید تا پیپل رو انتخاب میکنید، سیو میکنید. یعنی الان هر فکر کنم $50 یا $30 اتوماتیک از طریق پیپل واریز میکنه. چیز خاصی نداره. تو این هم سابسکرایب های API اکسس، یوزرهای، اکانت ستینگ، نوتیفیکیشن 29 و 30. بله هر $25 واریز میکنه. $25 هم که مشاهده میکنید اینجا گفته کمترین مبلغی که واریز میکنه $25 و پایوت امانتش هم مثلا اینجا عددی که تا الان در آوردیم میزنه و مثلا من الان تا الان $29 در آوردم و بی حداقل نصاب واریزی رسیدم. اینجا عددش هم میزنم، مثلا $29.37 رو میخوام واریز کنه. اینجا پایوتی که بزنم بر من واریز میکنه. این از توضیحات اپبرین بود. اپبرین از سیستم درآمد دلاری خوبیه، جایگزین ادموم. اگه نمیتونید ادموم داشته باشه حتما از اپبرین استفاده کنید. یه پیپل بیشتر نمیخواد با یه اکانت گوگل پلی. امیدوارم از این آموزش هم لذت برده باشید. هر $25 هم براتون واریز میکنه که خب عدد خوبیه تقریبا. خیلی الان ادموم $100، خب این $25. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. تایم این آموزش کوتاه شد، توضیحات خاص زیادی نداشت. هر جا سوال داشتین تو کامنت ها بپرسید. سابسکرایب، لایک، کامنت فراموش نشه. خدا نگهدار تا آموزش های بعدی ما.